Why did you not heed Raiden's warning? I thought I could train Shujinko alone. Round 1. Fight! یه راهب جوون از شاولین که با اون کلاه معروفش میتونه حسابی دشمناشو به درد سر بندازه. از رابطه عجیب و غریبش با لوکنگ تا در آوردن خرگوش از تو کلاهش. Kung Lao wins. البته همیشه هم اینقدر دوست داشتنی نیست. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره کاراکتر محبوب کونگ لاو. جالبه که بدونین کلاه معروف کونگ لاو با الهام از یکی از کاراکترهای سری 207 یا جیمز باند طراحی شده. جان تبایاس یعنی یکی از دو سازنده اصلی سری مورتال کامبت گفته که کلاه معروف کونگ لاو رو از یه شخصیت تو فیلم کلاسیک جیمز باند گولدفینگر به نام اودجاب الهام گرفته. شخصیت اودجاب تو فیلم جیمز باند گولدفینگر نوچه ویلن اصلی فیلم یعنی گولدفینگره که نقشش رو هارولد ساکاتا کشتیگیر ژاپنی آمریکایی بازی میکنه. این کاراکتر تو بازی‌های ویدیویی مختلف جیمز باند هم حضور داشته و یکی از محبوب ترین شخصیت های فرانچایز 207. بازیگر کاراکتر کونگ لاو تو شماره دوم مورتال کامبت آنتونی مارکزه. مارکز همچنین نقش کونگ لاو رو تو شماره سوم مورتال کامبت هم بازی کرده. جالبه که بدونین آنتونی مارکز خواننده یه بند موسیقی راک هم هست و موسیقی راک اجرا میکنه. نقش کونگ لاو رو تو سریال مورتال کامبت لگسی بازیگر و هنرمند رزمیکار دساکوس بازی میکنه. دساکوس سابقه زیادی داره و تو چندین نقش رزمی مثل کریدلز تو دی گریو، امریکن سامورای و جدیدترین سریال نتفلیکس به اسم وو اساسینز ایفای نقش کرده. شما ممکنه بیشتر اون رو تو نقش زیرو یعنی همون نینجا و آنتاگونیست سرآشپز در فیلم جان ویک 3 بشناسین که قصد داره جان ویک رو بکشه. تو بازی اکشن ماجراجویی سینتس روی 4 یه سری ایستر اگ وجود دارن که به کاراکتر کونگ لاو اشاره میکنن. مثلا تو پارتی رقص آخر بازی یکی از شخصیت‌های اصلی بازی به نام پیرس واشنگتن در یکی از این صحنه‌ها با لباس کونگ لاو دیده میشه. یکی از معروف‌ترین فیتالیتی های کونگ لاو اونیه که با کلاهش حریف رو از وسط نصف میکنه. برای اجرای این فیتالیتی تو نسخه سگا جنسیس مورتال کامبت 2 باید ابتدا کمی دور بشین و در حالی که به سمت حریف حرکت میکنین این دکمه ها رو به ترتیب بزنین: جلو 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 بی. البته این فینیشر رو میشه تو شماره های دیگه یا مورتال کامبت هم پیاده کرد. Kung Lao wins. Kung Lao wins. Fatality. Kung Lao wins. Fatality. Fatality. Kung Lao wins. Fatality. Kung Lao wins. جالبه که بدونین لوکنگ و کونگ لاو در جدیدترین فیلم مورتال کامبت پسر عمو هستن که این یه تغییر قابل توجه نسبت به داستان‌های بازیه.
یکی از فینیشرهای معروف کونگلا قطعاً اونیه که از تو کلاش یه خرگوش در میاره و اون خرگوش سر حریفش رو قطع میکنه. این فینیشر در واقع یه ارجاعه به فیلم مانی پایتون اند هولی گریل. تو بازی مورتال کامبت 2 میتونین این فینیشر رو البته به عنوان فرندشیپ اجرا کنید. تو بازی شاولین مانکس یا راهبه‌های شاولین هم این فینیشر رو میتونید اجرا کنید. یه بازی به اسم دایو کیک تو آگوست 2023 منتشر شد که احتمالاً اسمشو نشنیدین. نکته جالب این بازی اینه که یکی از شخصیت‌هاش بسیار شبیه کاراکتر کونگلا از سری مورتال کامبته. هم اسمشون شبیه همه، هم حرکات و همچنین لباساشون. فقط به جای اینکه مرد باشه زنه و اسمش هم به جای کونگلا کونگ پاوه. حرکات خاصی هم که میزنه خیلی شبیه کونگلاه. تو بازی مورتال کامبت آرماگدن تو اینترو میبینیم که کونگلا با باراکا مبارزه میکنه ولی مشخص نیست که کی برنده میشه. باراکا آخرین ضربه رو توی هوا میزنه ولی بعدش رو متوجه نمیشیم. اما اگه اینترو یه حالت داستانی مورتال کامبت 9 رو ببینین مشخصه که کلاه کونگلا باراکا رو 2 نیم کرده. پس کونگلا مبارزه رو برنده شده ولی خود کونگلا بعداً توسط شینا کشته شده. کونگلا تو جدیدترین بازی مورتال کامبت یعنی مورتال کامبت 1 هم حضور داره. داستان کونگلا در مورتال کامبت 1 2023 یه جورایی همون داستان کلاسیکشه. تو این نسخه کونگلا یه راهب جوون از معبد شاولینه که مصمم قلمروی زمین رو از نیروهای شیطانی آوتورد محافظت کنه. در داستان اصلی جامعه نیلوفر آبی سپید از کونگلا خواست که قهرمان مورتال کامبت بشه ولی اون قبول نکرد و ترجیح داد که تو آرامش زندگی کنه و هیچ ربطی به تورنمنت نداشته باشه. به همین دلیل اونا لوکنگ رو انتخاب کردن. با این حال تو مورتال کامبت راهبه‌های شاولین این ایده رو تغییر دادن و لوکنگ رو به عنوان انتخابشون برای مبارزه معرفی کردن. شخصیت کونگلا هم تغییر کرده بود و به خاطر اینکه انتخاب نشده بود مغرور و حسود شده بود. به همین دلیل اون قاچاقی و با لباس یه نگهبان ماسکدار وارد تورنمنت میشه. این داستان برای مورتال کامبت 9 هم استفاده شد. حالا لوکنگ اون شخصیت قدیمی کونگلا رو داره. یعنی لوکنگ نمیخواد تو تورنمنت باشه و فقط میخواد تو آرامش زندگی کنه. حداقل اینه که اینطور تو مجموعه 2 فصلی مورتال کامبت لگسی به تصویر کشیده شده. کونگلا رو میشه شخصیت اصلی مورتال کامبت اتحاد مرگبار حساب کرد به خاطر اینکه لوکنگ توسط شنگ سونگ کشته شد و کونگلا جایگزینش شد ولی در نهایت کونگلا در مبارزه با اتحاد مرگبار کشته شد. به خاطر همین تو ابتدای بازی مورتال کامبت دیسپشن میشه جسد کونگلا رو تو راه پله کنار اجساد سونیا و جانی کیج دید. سریال 1 فصلی لایو اکشن مورتال کامبت کانکوست درباره زندگی کونگلا بود و اینکه چطور اون شنگ سونگ رو توی تورنمنت شکست داد قبل از اینکه لوکنگ فرصت داشته باشه باهاش مبارزه کنه. پائولو مونتالبان نقش کونگلا رو بازی کرد اما زیاد از لباس معروف کونگلا استفاده نشد. کلاه معروف کونگلا هم دیده میشد ولی قبل از شروع مبارزه درش آورد. اگه دنبال بازی کردن بازی‌هایی هستین که برای مدت زمان طولانی شما رو غرق دنیای خودشون کنه این ویدیو رو از دست ندین. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شما این با معرفی 10 تا از طولانی ترین بازی‌هایی که اخیراً منتشر شدن. آخرین نسخه از سری دیابلوی کمپانی بلیزارد یعنی دیابلوی 4 در حالت عادی اونقدر